سلام دوستای عزیز، امیدوار هستم که خوب و صحتمند و سلامت باشین. امروز هم یکی از روزهای دیگر که باید تمرین داشته باشم، ولی رخصتی است، یعنی روز یک شنبه است. بنابراین تمرینات پا را میخوایم در خانه انجام بدیم، در کلپ خانه البته. طبق معمول برای که انرژی خیلی بهتری داشته باشیم در جریان تمرین، از مکمل بی کامپلکس هم منرالش و اومگا استفاده میکنم و یک دانه کیله قبل تمرین حتما میگیرم که تا ختم تمرین به من انرژی خیلی خوبتری بده. کلپی که هست مربوط هم تعمیر یا هم ساختمانی است که ما درش زندگی میکنیم. امروز دخترم هم کدم آمده به خاطر که برای او هم یک تفریح شوه و در محیط باشگاه یک سرگرمی برای خودش داشته باشه. و در جریان تمرینات ما یک گفتنی خوب برای شما داره، حتما بیننده باشین و از گفتنیاش مستفید شوین. همیشه قبل تمرینتان کوشش بکنید که گرمکاری خوب داشته باشین و حرکات کشی اجرا بکنین تا در جریان تمرین عضلات شما آسیب نبینه و مشکل سر نخورین. چون ما و شما بدنسازا اگر یک دفعه خدای نخواسته عضله آسیب ببینه، دیگه مدت‌ها مجبور هستیم که از ورزش دور باشیم و افسوس بخوریم. پس بهترین راهش اینه که قبل شروع تمرینات همیشه گرمکاری را به خوبی انجام بدیم. کلپ خانه محدود هست و لوازم‌های تمرین بسیار کمی داره. من بیشتر کوشش میکنم که تمرینات پای ما امروز با وزن‌های آزاد معمولا کلش انجام بدم. طبق معمول با وزن‌های سبکتر شروع میکنم و کم کم سنگین ترش میسازم تا اینکه بتونم فشار خیلی خوبی را روی عضلات بیارم و تمرکز بیشتری بالاش داشته باشم. در ابتدا طبق معمول خوب است که با وزن‌های سبکتر شروع بکنیم تا عضله کاملا آماده تمرینات سنگین شود و بعدش از وزن‌های سنگین‌تر و سنگین‌تر و سنگین‌تر استفاده بکنیم. در حرکات اسکوات، لانچ و معمولا بقیه حرکات‌های پا کوشش بکنین که زانو از نوک پنجه‌تان بیرون نشه. هر موقع زانو در جریان خم شدنش از نوک پنجه به طرف بیرون حرکت پیدا کرد، بفهمین که مفاصلتان در مرور زمان آسیب می‌بینه و دچار مشکل خواهید شد. همیشه در اجرای حرکت کوشش کنید که زانویتان از نوک پنجه‌تان بیرون نزنه. دیگه خیلی خوب شده. خدافظ. گفتن شه. پیام‌های آموزندگی تجاری بود. واو. Saya. چاوجو استراحت. امیدوارم که پیام آموزنده گیتی جان گرفته باشین و براتون مفید واقع شده باشه. حرکت بعدی هم برای اشک عضلات پاست، یعنی عضله دو سر ران پا قسمت داخلیش. با یه اجرا کوشش میکنیم که کمی کوری پای ما بلندتر باشه و فشار بیشتری را اشک‌های پای ما متحمل شود. این هم یک نوع اسکوات است که من معمولا در برنامه خودم گنجانیدیم و کوشش میکنم اشک پای من با او شکلش بهتر بتونم، یعنی تحت فشار قرار بدم در جریان ریکاوری رشد بکنه. همونطور که عرض کردم وزنها محدود است و کوشش میکنم از امکانات کم بهره بیشتری ببرم. حرکت بعدی من اسکوات پا جفت است. همین حرکت هم باعث میشه که دو سر ران پای من تحت فشار بیشتری قرار بگیره با عضلات همسترین و سورینی. حرکت بعدی ما هم لانچ تکپا با وزنه است. این نوع اجرا باعث میشه که فشار خیلی خوبی بالای عضله دو سر ران پای ما و همسترین ما ایجاد شود. همونطور که متوجه شدین در شروع یک اندازه گیری کردم که زانوی ما از نوک پنجه ما بیرون نیاد تا مفاصل زانوی ما دچار آسیب نشه و بعد دقت بکنین که کمرتان راست بگیرین، یعنی قوز نکنین، کوب نکنین پشتتان که مهرهای کمرتان در جریان تمرین دچار آسیب نشه که خدای نخواسته دیسک نشین. حرکت بعدی هم
یک نوع اسکوات با دنبل است، دنبل بین پا، باعث میشه عضله خیاطه پا یعنی داخل پا و هاگ پا بیشتر تحت فشار قرار بگیره. این عضله داخلی پا و بیرون پا یکی از حرکت است که روی عضله همسترن و باسن هم تاثیر خیلی عالی داره که خانوما هم میتونن از این حرکت زیاد استفاده بکنن به خاطر فرموله شکل باسن و خیاطه پاهایشان. همونطور که یاد کردم ما از وزنهای سبکتر شروع میکنم تا کاملا عضلات ما گرم شوه و کم کم از وزنهای سنگین شروع میکنم تا فشار خیلی زیادی روی عضله ایجاد کنم. ددلیفت دنبلی یکی از حرکات پرفشار برای عضله همسترن و باسن است. باید فکرتان باشه که در اجرا همونطور که یاد کردم کمرتان به حالتی قرار بدین که کوب نشه، یعنی قوز نکنین تا مهرهای کمرتون دچار آسیب نشه. انتخاب حرکت بعدی ما پشت پا دنبلی ولی خوابیده است. قسمی که میبینید در تصویر من کوشش میکنم که این روی زمین بزنم، معمولا روی چوکی هم چون چوکی مناسب نبود انتخاب ما همین بود که روی زمین اجرا کنم تا تمرکز بهتری در قسمت اجرای حرکت داشته باشم. انتخاب حرکت بعدی ما برای ساق پاس کوشش میکنم با دو وزنه که وزنهای مناسب داشته باشه بر روی نوک پنجه قرار بگیرم و قدم بزنم. باعث میشه که فشار خیلی خوبی برای عضلات ساق پا به وجود بیاره. و دوباره یک حرکت خیلی ساده ساق پا که با وزنه انجام میشه. ابتدا پای راست و پای چپ و کوشش میکنیم وزنه را به حالت متعادل به دستایم قرار بدم و هر دو حالت پا را برای نوک پنجه کنم تا فشار خیلی خوبی به قسمت عضلات ساق پای ما هم به وجود بیاید. خب دیگه کم کم تمرینات ما هم خلاص است و ختم تمرین کوشش میکنم یک 25 تا 30 دقیقه بایسکل بزنم تا هم چربی سوزی خوبی داشته باشم و عضلات پایم کاملا اصطلاحاً هم از گرفتگی جلوگیری کنه و خون رسانی بیشتری داشته باشم در قسمت پاهم. و خصوص ختم تمرین بایسکل زدن بر مدت خیلی محدود مناسب است. ختم تمرینم تمام لوازم ورزشی را مجدد به جایگاه های خودش قرار میتیم و کلپ پاک منظم میکنیم تا اخلاق ورزشی را ثابت کرده باشیم.